درود بر یکی دوستان گرامی، دوستان ویرتوالی. من خود از آن آغاز میکنم که من خوالینگی نیستم و اکنون میگویم چرا. چند نمیدونم مغول صفتی که خود را تاجیک اصیل گرفته بر مردم خوالینگ امروز تهمت نامردی و دیوسی میزنند، من آنها را با همین توده سنگ آشنا میکنم. امروز ظفر میرزایان دوست بسیار فرهنگی ما بندگی را ختم کرده با عالم اولو پیوستند و ما به جنازه آمدیم و از این سنگ توده ای که در مرکز ناحیه خوالینگ هست دیدن کردیم. این چی سنگ توده است؟ از دو طرف وادی کلاب، ختلان بزرگ، هلبوک نازنین، اون سرزمینی که اعراب و اسکندر و ترک و مغول را شکست داده بود، از دو طرف همین گونه سنگ توده ها هستند. این سنگ توده ها طبق روایات و نوشته های مورخین مردمی همین سرزمین هستند که وقتی که به جنگ می رفتند یک سنگ می گرفتند و در اینجا می افکندند و وقتی که از جنگ از کشور کشایی بر می گشتند سنگ ها را می گرفتند و این باقی مانده سنگ ها همون قهرمان و دلاورهای ختلانی خوالینگی هستند که ختلان، خوالینگ، بلجوان و تمامی وادی کلاب نازنین تاجیکان اصیلی که کشور کشایی رفتند و برنگشتند. هر سنگ بردهان همون کجوینان، بردهان همون افرادی هست که این موضع، این وادی، این ملت را تحقیر میکنند. شما از خدای تعالی هم سنگ بردهان میخورید و مطمئن باشید که اگر این تهوین را نسبت به این مردم ختم نمی کنید، سنگ های واقعی و مشت های واقعی هم خواهد خورد. ما می توانیم این را همچون تهدید هم قبول کنید، همچون تاکید هم. شما که نامرد هستید این را تهدید قبول میکنید، ولی این تاکید است. باور کنید شما را هم خدا میزند، هم نمک این سرزمین و هم خود این مردم. ما میتوانیم.